ببینین کی با من اومده. گیتی، تو خوشحالی نه؟ تو چی فکر میکنی؟ نمیدونم. وقتی نمیتونی حدس بزنی پس این سالو بیخیال شو. بهادر، داداش بهادر چطوره؟ خوبه. تو نمیخوای حال کسی رو ازم بپرسی؟ آدم حال عزیزاشو میپرسه مگه نه؟ اونجا هیچ کی عزیز من نیست. من برای همشون مردم. همشون منو فراموش کردن. هیچ کس تو رو فراموش نکرده. همه به یادتن. زنمو، عمو جون، بابام، مامان، نوفل، عمه فردوس، همه به یاد تو هستن. داری برای دلخوشی میگی نه؟ ببین حتی کلماتت با حالت صورتت همخونی نداره. من راست میگم. زنمو خیلی غمگین شده. عمو جون با زبانش هیچی نمیگه، اما ناراحتیش از ظاهرش قشنگ معلومه. بابا الان حالش خوبه؟ مریضیش چطوره؟ خوبه، همیشه خونه است. من خبر نمره اول شدن تو بهش گفتم. همین که حرفمو شنید اون چشمای غمگینش از خوشحالی برق زد و تا مدت‌ها به اسم توی روزنامه نگاه میکرد. داداش عادل از آمریکا میاد تو رو ببره؟ آره، و تو هم مراسم عقدم میای. چی؟ بعد داداش بهادرم باهات میاد. من هیچ وقت به اون خونه بر نمیگردم. یعنی نمیخوای تو خوشحالیم شریک بشی؟ لطفاً نیلم به من اصرار نکن. من وقتی از اون خونه بیرون اومدم قسم خوردم که دیگه به اون خونه بر نمیگردم. گیتی، تو برای من نمیتونی قسمتو بشکنی؟ برای خوشحالی من مگه قانون اون خونه شکست؟ پس من چرا؟ منم دختر همون آدمم نه؟ اینجا اومدنم اصلا برات ارزش نداره نه؟ مراسم عقد منه. خواهر منو تنها دوست صمیمیم باید تو مراسم عقدم باشه. اصلا تو دلت برام نمیسوزه؟ نیلا، گیتی حتما میاد. الان این مسئولیت شماست. شما حتما گیتی رو بیارین اونجا و خودتونم حتما بیاین. حتما. من نمیام نیلم. و بهادر تو نمیتونی منو مجبور کنی. الان این مسئولیت شماست که گیتی رو با خودتون بیارین. من منتظر هر دوتون هستم. خب دیگه میرم. اینو زنمو برای تو فرستاده. این چیه؟ گیتی به سختی موفق شده.
من جایزه نمیخوام. من نمیتونم اینو با خودم ببرم. اگه نمیخوای پس بدش به فقرا. تو داری میری؟ सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे